and welcome to the 28th lesson of 504 essential words for IELTS and TOEFL. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به درس 28م 504 واژه ضروری برای IELTS، TOEFL یا هر چیز دیگه. امیدوارم که تا درس 27م که درس قبلیمون بود همراه ما بوده باشین، تمرینات رو حل کرده باشین، کاری که در خلال ویدیوها میگم انجام بدین برای تمرین بیشتر و یادگیری بهتر رو انجام داده باشین و برای 12 تا لغت جدید درس 28م آماده باشین. همونطوری که میدونین ما فایل های هر درس رو براتون توی چنل تلگرام میذاریم و بهتون میگم که چقدر مهمه که بعدش بلافاصله تمریناتتون رو انجام بدین و از همه مهمتر مثال های خودتون رو بنویسین و بسیار خوشحال میشیم که مثالاتون رو با هم به اشتراک بذارین. اما اگر که دکمه هنوز سابسکرایب روش کلیک بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. بریم سراغ اولین لغت درس امروز. outlaw. Outlaw. It has two syllables and the stress is on the first syllable. Stress روی سیلاب اوله. Outlaw means to impose restrictions on something or to ban something. قبلا راجع به ایمپوز و کالوکیشن های فوق العاده ایمپوز براتون توی نمیدونم چند تا درس قبل توضیح دادم، قشنگ یادم این وسط براتون نوشته بودم. بچه با ایمپوز کسایی که واسه آیلتس و تافل دارن میخونن میتونین خیلی کالوکیشن های خوب بسازین، خیلی میتونین استفاده کنین. الان مثلا یه سینونیم یا یه چیزی که معادل outlaw باشه من بخوام بگم میشه to impose restrictions on something or to ban something. یه چیزی رو ban کردن، چیزی رو ممنوع کردن. For example, the government has some plans to outlaw the carrying of knives. government یا دولت یه سری برنامه داره که حمل چاقو رو ممنوع بکنه. Or the government has some plans to impose restrictions or some restrictions on carrying of knives. میبینین الان من دقیقا این رو برداشتم، به جاش معادلش رو گذاشتم، کاری که تو درسای جدید اسپیکینگ داریم با هم دیگه انجام میدیم. To ban the carrying of knives همه اینا معنی میده. Number 2, Congress has outlawed the sale of certain drugs. Congress has outlawed the sale of certain drugs. کنگره فروش یه سری از داروهای خاص رو ممنوع کرده، بن کرده. Has imposed restrictions on the sale of certain drugs. میبینین جا به جا میکنیم. خب نگاه کنیم بچه، بعد از outlaw بلافاصله یه noun phrase یا noun رو میاریم که نقش چی داره تو جمله؟ نقش object یا مفعول داره. چه چیزی را ممنوع میکنن؟ carrying of knives. چه چیزی را ممنوع میکنن؟ the sale of certain drugs. این میشه مفعولش. خب یه نکته بهتون بگم، تو کتاب 504 outlaw رو به عنوان noun هم آورده، ولی outlaw as a noun is old fashioned. قدیمیه، archaic هستش، زیاد اصلا دیگه استفاده نمیشه. It's not commonly used anymore. خیلی استفاده نمیشه. اما وقتی میگیم someone is an outlaw means that person is kind of a criminal. وقتی یک کسی میگیم outlaw هستش، یک فرد یک outlaw هستش، یعنی he or she is a criminal. یک فرد مجرم و فراریه. خیلی استفاده نمیشه، old fashioned. بعضی از دیکشنری ها مثل مریام وبستر، مثل آکسفورد، بعضی وقتا کمبریج لغتایی که old fashioned هستش رو مینویسن براتون که دیگه خیلی استفاده نمیشن. Number 2, promote. Promotes. It's a very practical word. خیلی لغت پرکاربرد و کارآمدی هستش. واسه همین من مثال های زیادی براتون نوشتم. خب promote, the stress is on the second syllable و اینکه one of the meanings of promote is to sell a product or service by advertising it or by introducing it widely to people. یکی از معانی promote یعنی یک محصول یا یک سرویسی رو به مردم معرفی کنی از طریق ادورتایز کردن یا مثلا نشرش بدی، معرفیش بکنی که گسترش پیدا کنه، بخرن، ببینن، دیده بشه اون محصول یا اون سرویس. For example, the band has gone on a tour to promote their new album. The band, اون گروه, has gone on a tour, رفتن یک تور to promote their new album که برای اینکه آلبوم جدیدشون رو پروموت بکنن، گسترش بدن، نشر بدن، مردم ببینن، مردم بشنون.
بچه معمولا خواننده ها وقتی که مثلا یک آلبومی رو میدن یا مثلا هر سال تقریبا یه سری از خواننده های خیلی معروف تورهای جهانی دارن، کشورهای مختلف میرن. این منظورش همونه has gone on a tour. تور منظور مثلا یه روز میرن، یه مدت میرن کانادا، یه مدت میرن آمریکا، بعد میرن اروپا، یعنی تور رفتن. Number 2, we should choose a marketing strategy to heavily promote our new products. We should choose a marketing strategy to heavily promote our new products. ما باید یک استراتژی بازاریابی پیدا کنیم که بتونه محصولاتمون رو خیلی خوب پروموت بکنه، نشون بده، عرضه بکنه، گسترش بده. heavily promote یه ادورب خیلی خوب که باش کالوکیت میکنه. heavily promote. Number 3, Vietnam has effectively promoted foreign investments. Vietnam has effectively promoted foreign investments. ویتنام به صورت خیلی مؤثر سرمایه گذاری های خارجی رو نشر داده، گسترش کرده، به مردم نشون داده. So Vietnam has effectively promoted foreign investments. Effectively promoted, heavily promoted به صورت تاثیرگذار نشر داده، معرفی کرده. بچه دقت کنید این لغت هم میتونه foreign معنی تلفظ بشه، هم foreign. توی بریتیش اکسنت میگن foreign، توی امریکن اکسنت میگن foreign. خب جفتش هم درسته. Number 1 2 3 4. Number 4. This campaign is meant to promote awareness of environmental issues. This campaign is meant to promote awareness of environmental issues. این کمپین قرار هستش که یا بنابر این هستش که چیکار بکنه؟ promote awareness، آگاهی رو گسترش بده. آگاهی چیو؟ environmental issues، مسائل محیط زیستی. پس این کمپین برای این ساخته شده یا بنابر این هستش که آگاهی مشکلات محیط زیستی رو افزایش بده، یعنی آگاهی مردم توی این زمینه رو افزایش بده. to promote awareness of گسترش آگاهی در چیزی. خب یه معنی دیگه پروموت بچه‌ها، یه سینونیم دیگه پروموت توی بعضی وقتا مثلا تو بعضی از این مثال‌ها مثلا این میتونه encourage باشه. encourage مثلا Vietnam has effectively encouraged foreign investment. تشویق کرده به سرمایه گذاری های خارجی. میتونه تو بعضی جاها معنی encourage هم بده، تشویق کردن. And another meaning of promote which is mainly used, like always used in a passive form, is to raise someone's position or level to a higher position or level in an office or in a company. یکی دیگه از معنی پروموت که معمولاً یا همیشه به صورت پسیو به کار میره، به معنی این هستش که جایگاه و رتبه کسی رو توی یک شرکت یا توی کامپنی بالا ببریم. مثلا اگه طرف مثلا چه میدونم الان داره به عنوان کارمند معمولی کار میکنه، پروموت بشه، ارتقاء شغلی پیدا بکنه، مثلا بشه سوپروایزر اون بخش. پس ارتقاء شغلی. For example, she worked so hard and soon she was promoted. She was promoted. اون ارتقاء شغلی پیدا کرد. اون به سختی کار کرد و ارتقاء شغلی پیدا کرد. فلانی ارتقاء شغلی به کار کرد به صورت پسیو میاد. I was promoted, she was promoted, you are promoted, you were promoted. Okay? Number 3. Illustrate. بچه دقت بکنین. اولا که این صدا شواه. دوم از همه من خیلی ها رو دیدم که استرس این لغت رو اشتباه میگن illustrate نیست. illustrate. استرس روی سیلاب اوله. illustrate means to show something with graphs, charts, pictures, stories. یه چیز رو تو قالب نمودار و چارت و داستان و تصویر و عکس نشون دادن. به این کار میگن illustrate.
illustrate. For example, last year's sales are illustrated in figure 2. فروش سال قبل توی حالا فیگر میتونه یک چارت باشه، میتونه یک گراف باشه، توی شکل دوم نشان داده شده است. چرا از illustrate استفاده کرده؟ چون اون چارت داره یه چیزی رو نشون میده، اون اطلاعات در قالب چارت و تصویر داره به ما نشون داده میشه. واسه خاطر همین بهتر این که به جای اینکه از ورب شو استفاده کنم از illustrate استفاده کنم. این ورب رو توی آیلتس تسک 1 تون که گراف و چارت و اینجور چیزا هستش میتونه استفاده کنید. This chart illustrates, this graph illustrates. این گراف نشون میده، این چارت نشون میده. Here's an example to illustrate what I mean. این یک مثالی هست برای اینکه نشون بده چی میگم. مثلا من دارم کنفرانس میدم، یهو یه چیزی رو توضیح میدم، یه نمودار میارم یا یه تصویر میارم، میخوام بگم آقا اینم یک مثال برای اینکه متوجه بشین من چی گفتم. Here is an example to illustrate what I mean. The exhibition will illustrate how life evolved from water. این نمایشگاه نشان خواهد داد که چگونه زندگی از آب تکامل یافته، یعنی همه چی از آب شروع شده. evolve یافتن یعنی evolve یعنی تکامل یافتن. خب ببینین the sales are illustrated، میبینین به صورت پسیو اومده. یا مثلا this important piece of information is illustrated in this graph. این بخش مهم اطلاعات توی این گراف نشان داده شده است. میتونیم پسیو استفادهش کنین. Here is an example to illustrate what I mean. که نشان دهد چه چیزی رو، اون چیزی که من منظورمه. و دوباره اینجا هم همینطور. خب این از سه تا لغت اول، لغتای خیلی خوبی بود واسه آیلتستون، خیلی به درد می‌خوره، نه خیلی اولی ولی دوتای بعدی. بریم با تخته بعدی برگردیم. بریم سراغ تخته دوم. Number 4. Undernourished. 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 The stress is no. So it's the third syllable. The stress is on the third syllable. Undernourished. خب undernourished means not sufficiently fed or in a very bad condition or unhealthy. Undernourished means کسی که زیاد درست تغذیه نمیشه یا توی شرایط بدیه یا شرایط سلامتی بدی داره. In a very bad health condition. توی یک شرایط سلامتی بدیه. Or someone who's not sufficiently fed. کسی که به اندازه کافی بهش غذا نمیدن. For example, many children are undernourished and suffering from serious diseases. Many children، خیلی از بچه ها are undernourished، سوء تغذیه دارن and suffering from serious diseases و از بیماری های جدی رنج میبرن. Suffering from serious diseases. این عبارت خیلی پرکاربرد و خوبه بچه ها. Suffering from serious diseases. The undernourished child was so feeble he could barely walk. The undernourished child، اون بچه‌ای که سوء تغذیه داشت was so feeble. Feeble means weak. تو درس قبلی بررسیش کردیم. خیلی ضعیف بود. He could barely walk. اصلا نمیتونست راه بره. He could barely walk. خیلی سخت راه میرفت. خب پس undernourished is an adjective. Many children are undernourished. The undernourished child. پس it's an adjective. Number 5. Disclose. Disclose means reveal. It could be a very good synonym for reveal که قبلا راجبش خیلی با هم حرف زدیم. آشکار کردن، نشون دادن. For example, the spokesman refused to disclose details of the takeover to the press. The spokesman، اون فرد سخنگو، refused to disclose، ممانعت کرد که نشون بده، آشکار کنه details، جزئیات چی؟ Details of the takeover to the press. بچه اول راجع به لغت takeover براتون توضیح بدم. takeover توی بیزنس takeover کردن یعنی یک کمپانی بیاد یک کمپانی دیگر رو بخره. به این کار میگن takeover کردن. مثلا خرید یه شرکت یا یک کمپانی از طریق یک کمپانی دیگه. به این کار میگن takeover کردن، گرفتن. خب دقیقا نمیدونم معنی فارسیش چی میشه.
پس میتونیم بگیم the spokesman، اون فرد سخنگو refused to disclose، ممانعت کرد که آشکار بکنه یا وضوح صحبت بکنه راجع به جزئیات خریدن اون شرکت یا یه شرکت مشخصی با کی؟ مطبوعات. The press means مطبوعات. The press همیشه آرتیکل رو داره. خب so he refused to disclose details of the takeover. takeover کردن یعنی بری یه جای دیگر رو، یه شرکت بری شرکت دیگر بخری. The report discloses that human error was the blame for the accident. The report، اون گزارش، discloses، reveals، نشون میده به وضوح that، or آشکار میکنه که human error، خطای انسانی، human error، خطای انسانی was the blame for the accident، علت اون تصادف بوده. به جای اینکه بگه was the cause of the accident گفته the blame for the accident. یه ذره لغتش رو مثلا پیشرفته تر استفاده کردیم. So the cause of or the blame for the accident. اینجوری درس بخونیم بچه‌ها. وقتی یه جمله میبینین سینونیمایی که به ذهنتون میاد یا عبارت‌های معادلی که به ذهنتون میاد رو بنویسین. گفتم thesaurus یکی از منابع خیلی خوبی هستش که میتونید ازش استفاده کنین. Number 6. excessive more than what's needed، بیشتر از اون چیزی که احتیاج داریم یا بیشتر از حد نیاز. excessive. For example, excessive drinking can lead to stomach disorders. excessive drinking، بچه drinking اینجا معنی نوشیدنی های الکلیه. خب نوشیدنی های الکل بیش از حد can lead، باعث میشه چی؟ can lead to stomach disorders، باعث اختلال های شکمی میشه، اختلال های معده‌ای میشه، یعنی باعث مشکلات معده میشه. stomach disorders، مشکلات معده‌ای، معده روده. stomach disorders. مثلا دیدین کسایی که خیلی لاغرن یا همش عذاب وجدان میگیرن یه چیزی میخورن میگن ED، eating disorders، یعنی کسایی که مشکلات خوردن دارن، هر چیزی میخورن عذاب وجدان میگیرن، خیلی لاغرن، غذا نمیخورن که لاغر بمونن، میگن این افراد ED دارن، eating disorders دارن. یه هومورک بهتون میدم، ازتون میخوام لغت excess و excessively رو توی چند تا دیکشنری نگاه کنین، چند تا دیکشنری مختلف پیدا کنین، کالوکیشنات رو واسه خودتون در بیارین و این پایین چند تا از مثالهای خودتون با excess و excessively رو برامون بنویسین با مثالهای خودتون. اول چند تا دیکشنری بررسی کنین بعد مثالاتون. بریم سراغ لغت بعدی. disaster. The stress is on the second syllable. Means a very bad event or happening, something very bad. A bad event or happening. disaster یعنی افتضاح، فاجعه، یک اتفاق بد، یه رویداد بد، یه چیز خیلی بد، بهش میگیم disaster. It's a noun. فاجعه، it's خیلی بد. For example, it would be a disaster for me if I lose my job. It would be a disaster for me if I lose my job. من اگه شغلم از دست بدم یه فاجعه عظیم برای من خواهد بود، یه اتفاق خیلی بد برای من خواهد بود. It would be a disaster if، میتونی از این قالب استفاده کنی. It would be a disaster if blah blah blah. فاجعه خواهد بود اگر مثلا یه جمله‌ای بگین. It would be a disaster if. بریم سراغ بعدیم. This is one of the، اشتباه داریم. چه اشتباهی؟ خب بیاین درستش بکنیم. این باید بشه worst. Well, this is one of the worst. یکی از بدترین natural disasters. یکی از بدترین ها. So natural disasters. So this is one of the worst natural disasters which has ever happened. این یکی از بدترین بلایای طبیعی، فاجعه های طبیعی هستش که تا الان اتفاق افتاده. توی درس The Environment and Natural Disasters، توی درس دهم speaking با هم بررسی کردیم خیلی لغت مربوط به natural disasters مثل flood، مثل drought، مثل earthquake، مثل hurricane، همه اینا natural disasters هستن. So this is one of the worst natural disasters which has ever happened. The next one. Everything was going smoothly until suddenly the disaster struck.
Everything was going smoothly. همه چی داشت به آرامش و خوبی پیش میرفت. Smoothly until تا اینکه suddenly یهویی the disaster struck. اون فاجعه اتفاق افتاد. به جای اینکه بگم the disaster happened میگم the disaster struck. struck گذشته strike هستش. باز توی همون درس که لینکش رو این پایین براتون گذاشتیم بهتون گفته بودم که یکی از ورب هایی که برای disaster میتونیم استفاده کنیم strike هستش. The destruction of rainforests is an environmental disaster. The destruction بچه destruction از لغت destroy میاد، نابودی، ناونشه. نابودی چی؟ Rainforests جنگل های بارانی یا جنگل های انبوه is an environmental disaster یک فاجعه زیست محیطی هستش. The destruction of rainforests is an environmental disaster. به جای اینکه بگم environmental که کاملا هم درسته میگم environmental. یه ذره سریعتر و فلوئنت‌تر میشه. خب این لغت خیلی پرکاربرده. توی مشقتون باشه که مثال‌های بیشتر از این لغت پیدا کنید. توی دیکشنری آکسفورد اگر این لغت رو سرچ کنید یه قسمت more examples داره، بزنید روش یک عالمه براتون مثال میاره، میتونید از اون مثال هم استفاده کنید. بریم و با 5 لغت آخر برگردیم. بریم سراغ تخته آخر. Number 8 censor. Censor to remove some parts of a book or a writing, a movie, a film, a TV show which are offensive or which we do not want other people to see them. وقتی که یه قسمتی از یک کتاب، یک برنامه، یک فیلم یا یک هر چیزی رو حذف می‌کنین که یا آفنسیون یا بد مثلا چیزای بدی توش داره یا ما نمیخوایم بقیه افراد ببینیم. دقیقاً همین لغت رو ما تو فارسی استفاده می‌کنیم، میگیم سانسور. بچه‌ها censor could be a verb and a noun. censor هم میتونه یک noun باشه هم verb باشه. من اینجا به صورت verb براتون آوردم. The book was heavily censored when first published. The book was heavily censored when first published. اون کتاب به شدت سانسور شده و وقتی برای بار اول publish شد، انتشار پیدا کرد. Was heavily censored یه کالوکیشن خیلی خوبه و قالب جمله هم پسیوه. نمبر 2 که نداره. یه اگزمپل بیشتر بچه براتون ننوشتم به خاطر اینکه آسونه دیگه، بلدیم دیگه هممون. نمبر 9 culprit. Culprit. Culprit means someone who has done something against the law or kind of like a criminal. Someone who has done something against the law, or it could also be a thing, not necessarily a person. Culprit بچه میشه someone، یه کسی که who has done something against the law، یه چیزی رو برخلاف قانون انجام داده. یا میتونه یک چیز هم باشه، یک شی هم میتونه باشه، حتما نباید یه آدم باشه. مثلا police hope the public will help them find the culprits. Police hope the public will help them find the culprits. پلیس امیدواره که مردم یا عموم مردم کمکشون بکنن که کالپریت ها رو پیدا بکنن، افراد مجرم یا متخطی چقدر خش غلیظه، افراد متخطی یا خطاکار رو پیدا بکنن. The main culprit in the current crisis seems to be modern farming techniques. The main culprit اصلی ترین خطای حالا بحران امروزی یا اصلی ترین علت بحران امروزی یا چیزی که باعث چیز خطایی که توی بحران امروزی وجود داره seems to be به نظر میرسه که چی باشه؟ modern farming techniques، تکنیک های مدرن کشاورزی باشه. پس این تکنیک های مدرن کشاورزی به عنوان کالپریت به شمار میرن، به عنوان چیزهای خطا یا خطاکارانی به شمار میرن که باعث میشه که حالا بحران امروزی به وجود بیاد. مثلا the current crisis of global warming، بهتر اینجوری بگیم، جمله‌مون رو تکمیل بکنیم. So the main culprit in the current crisis of
global warming seems to be modern farming techniques. اصلی ترین علت بحران امروزی گرمایش زمین به نظر میرسه که تکنیک های جدید کشاورزی باشه. پس هم یه شیء میتونه باشه، الان اینجا واسه تکنیک آوردیم، هم یک فرد میتونه یا افراد باشه. بیشتر به اون صورت استفاده میکنیم، بیشتر به عنوان آدمی، فرد خطاکار، متخطی استفاده میکنیم. Number 10 juvenile ممکنه به صورت نایل هم بشنوین تلفظش رو، juvenile or juvenile both are correct. جفتش هم درسته. juvenile or juvenile means related to someone who's not grown yet or related to a very young person. It's an adjective، یعنی مربوط به یه فردی که هنوز کامل بزرگ نشده یا خیلی هنوز جوونه، یا میتونیم بگیم نوجوانی. For example, what can be done to help these juvenile delinquents turn away from the crime. این لغت delinquents رو قبلا بهتون یاد داده بودم، میشد افراد خطاکار. الان با juvenile یه کالوکیشن خیلی خوب ساخته. What can be done، چه چیزی میشه انجام بشه که to help، که کمک بکنه کیا رو، these juvenile delinquents، این افراد خطاکار نوجوان رو turn away from the crime، که از جرم و جنایت رو برگردونن. turn away، رو برگردونن یا دست بکشن. You shouldn't blame him for his juvenile behavior. You shouldn't blame him for his juvenile behavior. تو نباید اونو به خاطر این رفتار نوجوانش blame بکنی. مثلا سن بلوغ یه ذره حالا عصبانی میشه، نباید blameش بکنیم. So, juvenile delinquents, juvenile behavior. juvenile هم درسته. Number 11. Bait. One syllable, no stress. یه سیلاب داره، stress هم نداره. Bait, the main meaning of bait is piece of food to attract animals. یک تیکه غذایی که حیوونا رو جذب بکنه. For example، یا طعمه. For example, we put down some poison baits to kill the rats. We put down some poison baits to kill the rats. ما یه سری طعمه های سمی گذاشتیم، put down گذاشتیم زمین، که رت ها موشا رو بکشه. بچه‌ها رت معمولا موشه خیابونی کثیفه، اونا رو میگن. وای من انقدر بدم میاد اصلا میبینمشون و وای خدا به روز کسی نره از این چیزا تو خونتون یا تو حیاتتون یا جایی ببینین. The fish took the bait on the hook. hook بچه‌ها میشه قلاب ماهیگیری. hook. The fish took the bait on the hook. ماهی طعمه سر قلاب رو گرفت. Or the police used him as bait to trap the killers. The police، پلیس ها used him، ازش استفاده کردن as به عنوان bait to trap the killers، که اون افراد قاتل رو به دام بندازن. to trap the killers. خب یه چیزی بچه ها بهتون بگم الان دیدم، ممکنه شما هم the police بشنوین هم police بشنوین، جفتش هم درسته. وقتی میگین the police منظورتون مثلا یه پلیس I don't know، مثلا یه پلیس خاص که مربوط به یه ارگانیزیشنیه، مربوط به یه اینستیتوشنیه، یه جای خاصیه، اون میشه the police. مثلا oh there is an accident, call the police. یه مثلا تصادف اتفاق افتاده، زنگ بزن به پلیس. پلیس مخصوص که بیاد مثلا این تصادف رو بررسی بکنه و کروکی بکشه و اینا. وقتی میگم پلیس بدون the هم درسته، جمعیت بیشتر و تعداد متفاوت از جاهای مختلفی پلیس من منظورمه. مثلا از ارگانیزیشن A, B, C اومدن با هم. پس فرق نمیکنه. اگه جمعیت بیشتری از پلیس ها مد نظرتون هستش میتونین the نظرین. جفتش هم درسته. And the last word is to insist. Insist. 2 syllables and the stress is on the second syllable. Means to firmly demand something or to demand something forcefully. یه چیزی رو خیلی خواستن یا اصرار شدید داشتن که کاری رو انجام بدین. For example, she insisted on seeing her lawyer. اون اصرار شدید داشت که وکیلش رو ببینه.
insisted on seeing her lawyer. پس دقت کنیم prepositionش on هستش و بعدش هم verb plus ing میارم. Insist on doing something. The man at City Hall insists that the big spending cuts aren't crucial. The man at City Hall insists that the big spending cuts aren't practical. اون مرد توی سیتی هال، بچه سیتی هال به معنی شهرداریه، اون مرد توی شهرداری اصرار شدید داره که that the big spending cuts، اون توقف خیلی زیاد توی خرج و مخارج aren't practical، اصلا کارآمد نیستن. یعنی این این کات کردن یا این توقف خرج و مخارج به درد نمیخوره، پرکتیکال نیست، مؤثر نیست، کارآمد نیست. He firmly insists that he did nothing wrong. اون به شدت و قاطعانه اصرار داره، firmly قاطعانه اصرار داره that he did nothing wrong or he didn't do anything wrong. He did nothing wrong or he didn't do anything wrong. پس هم میتونم به صورت اینجوری بیارم insist that or بگم insist on doing something. جفتش هم درسته. این از درس امروز، امیدوارم لذت برده باشین. میدونین که بعد از این درس یک پاراگراف رو داریم که توش 12 تا لغت استفاده شده. من از رو پاراگراف میخونم، معنی پاراگراف به علاوه تمرین ها توی چنل تلگراممون هست که میتونین برین وارد بشین و تمرین ها رو بردارین. اول خودتون انجام بدین، بعد جوابش رو ببینین. مهمترین قسمت توی یادگیری لغت ها بازی کردن با لغات ها، با دفینیشن، با سینونیم ها، با کالوکیشن ها. یادتون نره علاوه بر چیزایی که من بهتون یاد میدم خودتون دیکشنری سرچ کنین. تو رو خدا واسه درس خوندن زمان بذارین، همینجوری رو هوا نخواین زبانتون خوب شه، ریاضیتون خوب بشه. زمان بذارین، سعی بکنین، تلاش بکنین و مطمئن باشین که جواب تلاشاتون رو میبینین. پس بعد از اینکه خداحافظی کردین متن رو ببینین. یادتون نره که تو چنل اینستاگراممون برین و تلگراممون برین و تمرین ها رو بردارین و لطفاً مثال های خودتون رو این پایین با ما به اشتراک بذارین که هم من ببینم کلی لذت ببرم، هم دوستاتون از مثال های شما استفاده کنن. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye-bye. What'd you have for breakfast? A parents' organization to protect children's health appealed to a Senate committee to outlaw television commercials that promote the purchase of sugary products. Too much advertising urges a young child to eat caramels, chocolate, cookies, and pastries. This results in poor eating habits and leaves youngsters undernourished and subject to rapid tooth decay and other diseases. To illustrate the extent of the problem, a recent survey of one typical day of CBC's Channel 7 in Boston between 7 a.m. and 2 p.m. disclosed 67 commercials for sweet-tasting products. Several witnesses said that many children's cereals contain more than 50% sugar, that children often force their parents to buy the cereals, and that excessive use of sugar from cereals, soft drinks, and snack foods is a national disaster. Dr. Jean Mayer, professor of nutrition at Harvard University, recommended censoring the culprits in advertising for juvenile viewers, recognizing the powerful opponents in the food industry who will resist control. Dr. Mayer said that no feeble efforts will do sugar-coated nothings. He added, must cease to the standard diet of the American child. Other witnesses pointed out that many cereal boxes used as bait for the children offers of dolls, balloons, airplane or car models, magic kits, monster cutouts, and similar trifles. But the cereal inside the box, they insisted, had no more food value than the container it came in.